سلام، وقت بخیر. خوشحالم که با هم هستیم و امیدوارم هر روز تعدادمون بیشتر و بیشتر بشه. از امروز میخوایم هر روز در مورد یک کلمه مهم و کلیدی که عملیه و تاثیرش توی زندگیمون انکارناپذیره با هم صحبت کنیم. البته این یک طرفه نخواهد بود و لطفاً شما با دادن نظراتتون کمک کنید چند دقیقه رو مفید کنار هم باشیم. کلمه امروز هدف هستش. متاسفانه بزرگترین مشکل مردم ما نداشتن هدف هستش. البته اشتباه نگیرین، هدف نه کارهای روزمره. خیلی اون دوتا کلمه رو با هم اشتباه میگیرن. میدونین هدف به چی میگن؟ هدف به چیزی میگن که ما کاری یا چیزی رو به خاطرش فدا میکنیم و به خاطرش تلاش بیشتری انجام میدیم و مهمتر از بقیه کاراست. شما برای پیدا کردن هدف میتونید یه کار ساده انجام بدین. یه خودکار و کاغذ بردارین و برای 1 سال آینده 10 هدف اصلی که دارین رو روش بنویسین. هدف نه آرزو. آرزو مدتش طولانیه و تعریف خاص خودشو داره. حالا اگه من به شما بگم فقط میتونی 1 مورد از بین اون 10 مورد انتخاب کنی، کدوم انتخاب میکنی؟ درسته. اون شد هدف اصلی شما. یعنی مهمتر از بقیه بودن. یعنی بقیه رو فدای اون کردن. و این مهم بودن باعث میشه که شما تلاش بیشتری برای رسیدن بهش انجام بدید. حالا بیاین این هدف رو با یه مثال ساده در مورد یه کار مشخص توضیح بدیم. شما وقتی از صبح تا شب کار خاصی رو انجام میدین و قراره برگردین خونه و استراحت کنین، حتی اگه دلتون هم بخواد یا دلتون هوای چیزی هم بکنه، به خاطرش راهتون رو کج نمی‌کنین به سمت بازار. اما حالا اگه قرار باشه برای عزیزترینتون از خانواده و پدر و مادر بگیر تا دوست و رفیق یه هدیه خاصی بگیرین، همین خستگی و نبودن وقت هم نمیتونه جلوی شما رو بگیره. به همین سادگی یک هدف معمولی و ساده باعث شد شما تلاش بیشتری انجام بدین و حتی اصرار کردن خودتون رو فدای اون بکنین. بله، درست فهمیدین. تا دیروز همین رفتن به بازار هدف نبود. اما وقتی به هدف تبدیل شد، شما هر کاری برای رسیدن بهش انجام دادید. حالا تو ادامه کارمون شما یه مورد دیگه از اون 10 مورد انتخاب کنید و دوباره یه مورد دیگه. به همین ترتیب تا 5 مورد ادامه بدید. حالا این 5 مورد شد هدف اصلی شما برای 1 سال آینده و مطمئن باشین اگه تلاش کنین بهش میرسین. موفق باشین.